اینجا ما از پیرمرد گپ میزنیم که زاده بدخشان است. از مرد گپ میزنیم که من نوارش گوش کردم، در یگام جای نوارش دروغ و فتنه نیست. از مرد گپ میزنیم که واقعا به این 30 سال به تهمت زندانش کردن. خب وبسایت پامیر یک وبسایت است در اینسند پامیر اینسده از مرگ یک فعال دیگری بدخشانی در زندان خبر داد. این یک صفحه رسمی تلگرامی فیسبوکی است که بچه‌های بدخشان هستند. اما خبرهای مفید و دستاورد که در دیگر جهان است از اینجا میبرد برای خود منطقه بسیار مهم است. یک خبری را پهن کرد که رادیو آزادی باز نشرش کرد. نوشته است که این حادثه های مختلف کوچه‌های بدخشان را باستامی می‌دهد و مرگ یک فعال دیگری بدخشان در زندان تاجیکستان خبر داد که این رسانه روز 24 اوگوست به تکیه به منابع خود نوشته است که باخشا ایمچای وی 67 ساله هنوز ماه فوریه امسال درگذشته است. خبر مرگش نو دسترس شد. واقعا این است جای نگرانی، این است جایی که ما میگیم باید این رژیم نباشد. ما میگیم ملت نیاز به انقلاب داره، ما نیاز به ریولوسیون داریم، ما نیاز به تغییرات داریم. چرا که شهروند تو در زندان در میگذره، چرا مرگ او باید پنهانی باشه؟ چرا از اجداد و فامیل و خویش و تبارش باید مرگ او را نشنوه؟ چرا باید به عزت آخران ویداشه؟ چرا تابوچ فرزنداش نبرن سر گور؟ چرا با یک آبرو با یک عزت زندان از زندان اگر هم که بیچاره به تهمت زندان شد نبرنش آخران ویداش فرزنداش دیدار مبارک شب ببینن، ویداش بکنن، فاتحهش بخونن، با سری بلند در مزار بخوابنش؟ چرا باید این کارا نکنن؟ چی گناه داشته؟ این جرم این چی بود که این باید مرگ این 5 سال و 5 ماه و 6 ماه باید پنهان شود؟ چرا؟ با کدام دلایل، با کدام نمیدونم منطق چی باید ملت برای شما باید نگوه دیگر؟ شما از انسان به دنیا آمدین، آدم شما را زایده است، شما را نمیدونم خر تولد نکرده است. زندانبان هستی، ناظر هستی، پروکرور هستی، سود هستی، دولتدار هستی، هر کسی که نباش، هر کسی که مسئول این بخش هستی. شما با فکرم از یک ماچه خر به دنیا نآمدین، شما از مادر به دنیا آمدین که پیشش میرین دستش بوسه میکنین، مادرم دعا بته میگین. ولی از خدا نخواد تا این حد شما کثیف ها، رذیل ها، پلید ها، تا این حد از خدا و از انسانیت شما دور باشین که مرگ یک جوان، یک پیرمرد 67 ساله در زندان شما در میگذره، پدر و مادرش، فرزنداش، خویش و تبارش بعد از 5-6 ماه میشنوه. چرا؟ از کدام نسل شما در اینجا باقی موندین؟ از کدام طبقه انسان ها شما هستید؟ با کدام زبان باید ما خود شما گپ زنیم؟ زبان دیپلمات نفهمین، زبان کوچه را نفهمین، زبان خوبی نفهمین، عرض و شکایت و امر و خواهش و طلب نفهمین. به خدا و به دین و نمیدونم به تمام سیاره های دنیا به شما مثال به شما نفهمین. شما کدام زبان نمیفهمین که ما با شما با اون زبان دیگر گپ زنیم؟ کدام زبان برای شما لازم است که ما بشینیم با اون زبان شما را گپ زنیم که بلیازی خدا تا این حد ظلم بالای ملت چی در کار؟ از نام این ملت 3-4 زنی و 3-4 شوی کردین، از نام این ملت ویلا گرفتین، قصر ساختین، بهترین موترهای زمانوی در میگردین. باز چی میخواین از این ملت شما؟ این ملت برای شما باز چی بوده؟ چی تا نمیرسه؟ جوگی یا گدازاده ها براتون چی نمیرسه؟ برای ما بگید که این ملت براتون بوده که این قدر ظلم در حق همین ملت نکنید. نخواه یک مرد 67 ساله در زندان در میگذره، 5 ماه 6 ماه جسدی شاید بردن گروش کردن، آتشی زدن، نمیدونم چی کارش کردن نامعلوم. چرا این گونه تا این حد شما ظلم میکنین؟ چرا؟ هر کاری را پایانش هست، انجام دارد هر کاری. راه مسیری که میری آخر ده میرسی. یک هواپیما از نقطه به رفته میرسه و یک هلیکوپتر یا یک نمیدونم یک تجهیزات زمانوی، یک راکت از یک تیری کلاشنیک که میبره سیلش ده میرسه. شما انتظار نباشه که یک روز اون تیری کلاشنیک صدا بده در دوشنبه.
شما به این حد نروین که این ملت به خون و به خار بکشین، باز هم بدبخته که یک بار آوردین بالای ملت باز بیارین. این کارهای شما، این عمل و کرداری که شما دارین ما را به انمون روزها، به انمون بدبختی که یک بار در طول یک تاریخ 30 ساله و 35 ساله ما دیدیم، باز هم شما را خواهیم پیاده کرده ایستادین. این عملهای شما، این جرمی که بالای این ملت دارین، خدا شاهد است یک روز نه یک روز وطن ما را به خون و به خار و نمیدونم به ویرانه آورده میرسونه. مردم دیگه کاسه صبرش لبریز میشوه. صبرم جا داره، وقت داره، مکان داره، زمان داره، فرصت داره، مرز داره، حدود داره. نمیشوه دیگر همین او را بکشی، اوش زندان بکنی، اوش تجاوز بکنی، اوش دربدر بکنی. ای بچه یک روز این مردم میگه زیبت کردین، دیوانه من کردین شما خاطر می کار و کسبتون. در جان من زدین، میبرخت فدایی میکنه. هر روز در بین مردم میبرخش آتش میزنه، 10 کسی دیگر هم میکشه. یک جوان یک روز میبینید میره 10 کارمند پلیس نمیدونم خلا میزنه، یک کاری دیگر بکنه. شما با این روز اجازه ندین. این ملت، این ملت یک بار سلاح گرفته جنگیدگی از جنگ نمیترسه. امروز وقتی این ملت آرام است، ساکت است، شما گمان نکنین که تمام کو آتش به جگر دارد اگر خاموش است. میگه همو بعض کوها در داخلش ولکان 100,000 گرادوس میجوشه، اما خاموش است. وقت فرصت مناسب ده علنگه میزنه. شما گمان نکنین که کو همه تا این ملت آرام است، خاموش است. نه، این خاموشی سبب داره. این یک روز این خاموشی، این مولکوله ها با هم یک جا میشوه که اون ولکان از داخل اون کوه میترکه. کوه آتش به جگر دارد. میگه اگر خاموش است، شما مطمئن باشین، شما مطمئن باشین که این مردم یک روز اون کوه آرام، اون کوه سر به فلکی که میبینین بسیار آرام است، زیبا است، بالاش هم قدم بزنین، زندانشون میکنین، یک بوتش میفروشین، یک سنگ پاراش میکنین، میپرتوین، بالاش دست به فساد میزنین. اون کوه خاموش است. نه، لاله این چمن آلوده رنگ است، هنوز سپر از دست نینداز که جنگ است هنوز. مطمئن باشین که این وطن یک بار انمون خون و انمون رنگ و انمون سرخی را دیده است. مطمئن باشین که اون کوه بلنده که این ملت هست قدر صبر داره، یک روز اون داخل اون کوه بلند ولکان میبره. یک روز ولکان میبره که تمام پیر و جوان، زن و مرد، کودک و پیرا به خاک و به خون میکشه. شما سری راه اینا باید بگیرین. ببینین، برای نویسه این رسانه بکشاد ایمت شده سال 2023 بعدی بازداشت از روسیه دستگیر و به اتهام همکاری با سازمان‌های فعالیتش ممنوع به 6 سال حبس محکوم شده بود. او را در زندان شهر خوجند نگاه می داشتند. منبع رسانه گفته است که وضع سلامتی ایمتشوی روز 26 ژانویه این سال بعد شده تقریبا یک ماه در حالت بیهوشی در بیمارستان ولایت سوق بود و در همان جا جان داد. مقامات خبر را شرح ندادند. در 8 ماه اخیر خبری مرگ 5 فعال زندانی از ولایت مختار کوهستان بدخشان در محبس‌های تاجیکستان رسانه‌ای گشتند. از این پیش درباره مرگ قلمحمد پلایف، اصلان گلابو، مظفر دولتمیرو و ارگش محمد رحیمو گذشته است. آنها در سال 2022 پس از عمل نیروهای دولتی در روشان خاروخ دستگیر و به مهلت طولانی زندان شده بودند. مقامات آنها را با تروریسم، جنایت‌های دستگیر کرده بودند، ولی نزدیکانشان خود خلاصه دادگاه را نپذیرفت، یعنی رد کرده است. خبر مرگ ایمتشویف در حال نشر شده است که پیشتر 8 سازمانی با نفوذ از جمله سازمان جهانی ضد شکنجه روی چه سازمان‌ها تمسیه و دیگر شمسیه. ببینید، تقریبا این رسانه خبر میکنه که از سال 2000 در 8 ماه اخیر خبری مرگ 5 فعال زندانی، 5 بچه‌هایی که از بدخشان، برادرایی که بدخشانی، کسانی که واقعا
منطقه بدخشان یک منطقه است که فرق میکنه از دیگر منطقه ها، اما متاسفانه در چند سال اخیر این حق هم دارند. ما این حق برای این برادرها این حق میتیم که واقعا رحمانوف طول چند سال اخیر فقط یگانه پروژه‌ای که بالای بدخشان کرد نه اینفراستراکتور بود، نه ساختمان ها بود، نه شرایط خوب برای مردم بود، نه زندگی خوب دادن بود. فقط برای اون مردم رحمانوف قتل داد، فشار آورد، زندان کرد، محمد باقر را کشتن، سبزعلی را کشتن. خب دیگر و دیگر ده ها جوانانی به غیرت، کسانی که واقعا منطقه بدخشان فرهنگ سیاسی این مردم یک کمی فرق میکنه. اونها کلانهای خود را گوش میکنن، یعنی که کسایی که تجربه دارند یکم خب با فرهنگ و کمی منطقی هستند و کمی بچهای به غیرتن، اونها را مردم بدخشان گوش میکرد. یعنی خلیفه های خودشون داشتن برای کنترل منطقه، برای دستگیر کردن، برای جابجا کردن. یعنی اونها این اونا گوش میکردن. خلاص گپ اما خب ما هم استریم از کشرها میکنیم یک بچه ها. اونها گوش میکردن مردمی خودشون و درست است که هر منطقه فرق میکرد. اما ببینین امام علی رحمان و سال 2008 9 سر کرده شکاری منطقه ها را شروع کرد. اولا کاری کرد رحمانوف در زمان سر قدرت آمد. خب فریب و مکر خطی قماندان های صحرایی را به نام وظیفه داد، گویا و چی کرد و خرید. نیروهای اپوزیسیای تاجیک تسلیم شدن، آمدن دستی به دست دادن، باور کردن و بعد از چند ماه نگذشته الکی قتل یک شکار یک دیگر شروع شده بود. یکیش کشتن، اوش زندان کردن، خودی راهبرای همین اپوزیسیا را زهر دادن، آیسته آیسته از بین رفتن، اما هیچ عکس العملی نبود. خب سبب‌هاش گوناگون است، ما نمی‌شیم اینجا کسی گناهکار بکنیم، اما جامعه مردم خودش میدونه که سری چی بود گناه اساسی ما که ما شکست خوردیم. ما امروز آمدیم زیر یک آیله، زیر یک نظامی در بدر و گرسنه‌ای به سر و پا و به لباس آمدیم و امروز متهم شدیم. خب البته دلیل های خودش داره که این موضوع من امروز زیر این موضوع نیست که من بشینم گناهکار بکنم. اما از همونجا مکر شروع شد. میگه در پس این چهره ها پنهان همه بازینگرن، نفرت ما و تو باعث شد که اینها راه برند. در کتاب انتخاب خلق ناکامند و نیک، در فن تاراج ملت عالم و دانشورند. اینا به مکر آمدن، به فریب آمدن، آغوش گرفتن، دست دادن، نمیدونم دوست گفتن، وظیفه دادن، عنوان دادن، اما در پس این چهره ها همه بازینگر و مکر و شیطنت ششته بود. یکی به یکی دیگر کشتن. آمدن منطقه ها را شروع کردن. قماندان های صحرایی که در منطقه ها اگر این نظام قبول نکردن، مثل میرزا جگه و دیگر منطقه قماندان هایی که الکی وظیفه دار بودن، مثل غفار سیدا یا یعقوب سلیم دیگر را بودن زندان کردن. اما یک گروه دیگری که رفته بودن در منطقه هاشون، در مو رش بود، بدخشان بود، در هر کجا رفتن دنبال زندگیشون بودن، اونها را میدونید رحمانو که اونها خطر دارن، اونها سرخم نمیکنن. به هر بهانه کوکنار رو نمیدونم پامیر 2010 و 2012 و زیر تروریسم و به هر بهانه یکی پس یک کشتن. و بدخشان ما آخران سرزمینه که مردم باید سرخم میکرد. یا تاموش رحمانو وقتی بدخشان میرفت، هلیکوپترها میرفت، ده ها صدها تا پلامیوت ها و سنایپرها و نمیدونم ارتش میرفت، یک ماه در اونجا خواب میکرد. خب رحمانو گفت باید ما سر راهی را بگیریم، جلو این مسئله را باید بگیریم. فتنه دختن، ماهی رمضان رفتن مردم کشتن، مردم پاره کردن و همین خیلی شروع شد تا چند 2 سال پیشتر، 2.5 سال پیش باز هم مرگ شهید محمد باقر، یادش بخیر، پروردگار خانه آخرتش آباد باشد، که
دیگر آرامی را برای خود انتخاب کرده بود، در منطقه زندگی میکرد، دست به هیچ کارم نداشت، نه به سیاست کار داشت، نه به دولتداری کار داشت. یک انسانی دنبال زندگیش بود، اما که شخصیت بود، انسان بود. بچه بدخشان گوشش میکردن، بردن یعنی که عملیات ضد تروریستی بودنش، خب به شهادت رساندن. همین خیلی از روسیه چندین چهره های شناخته را دپورت کردن. امیر بیک و با یک چند جوان دیگر، یک جوانش یادم فراموش کردم که در به نام الکسی، یک فیس بیش یک بز بود، وزیر بیک و جوانی که چندین بار برآمد در اونجا. ما چندین بار غیر رسمی واقعا براش دعوت کردیم که بیا در برنامه ها اشتراک کن، با این حکومت باور نکن. اون در اون برنامه‌ای که طرفته برآمد میکنی، اون الکسی اون بزی فیس بی خودش اون داستو میگیره و دنی میگیره، شما برای هیچ کاری دیگه نمیکنه. اونا باور نکنین. مردمی بدخشان ما واقعا چندین بارها ما یادم است که با برادر سهراب صحبت میکردیم و میگفتیم مثلا، و میگفت که من چندین بار خودم پیشنهاد کردم که این کارا رو نکنم، اما گوش نکردن. اون را باور کردن، در اونها برآمدن گویا اون کاری میکنه. اما مکر قطعی داستو گرفتن، جا گرفتن، همه را آماده کردن، همه را دپورت کردن تاجیکستان. یک وقت بود از تاجیکستان پیدا شدن و گفتم ما با خواست خودمان اومدیم، دیگر هم تا زندان شدن رفتن. خب البته بعض اشتباهات هست. فرض کنیم زید سعید یک چهره شناخته، یک میلیونر، بچه پولدار، جوانی با غیرت، فریب کردن. محمد سعید عبیدالله فریبش کرد، وعدهش کرد که بیا میبخشیمت، وظیفت میتیم. فریبش کردن، بردن زندانش کردن. یک میلیونر، یک صاحب کار موفق میتونید دوشنبه 2 بسازه، دوشنبه 3 بسازه. 10 تا رستم امالی را، 10 تا کو نال 100 تا اگر رستم امالی را بونیم، من مطمئنم یک دستی نبوده زید سعید نمیشد. 100 تا رستم امالی یک دستی همون ساخته زید سعید نمیشد که امروز او در زندان است. اما این بچه نخونده بی سواد وزیر و رئیس و گنرال و صاحب عنوان و وظیفه. این ایخ از بدبختی ما. خلاص رحمانوف در سالهای آخر بالای مردم بدخشان تا امروز مردم بدخشان ظلم میکنه، مردم بدخشان خب قتل میکنه، به عزت نفسشون میرسه.